سلام، انسی هستم. شعار من با من بباف. امیدوارم همگی خوب و سلامت باشید. خب در پی صحبتی که جلسه قبل از سیاه‌بندی صحبت کردیم، از رج‌شمار صحبت کردیم و اینکه برای اینکه ما چله کشی کنیم حتما لازمه که به یاد داشته باشیم. لطفاً افرادی که تازه به ما پیوستن ضمن خوش آمدگویی بهشون ازشون تقاضا میکنیم چند تا ویدیوی قبل رو نگاه کنن، به خصوص اون مربوط به رد شماره، چون واقعا پایه و اساس کارمونه. از این جهت لطفا اونو قبلش نگاه کنید، بعد بیاید اینجا در ادامه چله کشیمون رو شروع کنیم. گفتیم که چله کشی هم یکی از پایه ها و اساس کارمونه، چون قرار بافتمون رو روی چله ها انجام بدیم. خب چله کشی کلا در نوع ترکی که من یاد گرفتم دو نوعه، یه چله کشی یه طرفه هست، یه چله کشی دو طرفه. چله کشی یه طرفه زمانیه که ما بر اساس نیازمون، کادری که از دار قالیمون داریم، همون اندازه برامون کفایت میکنه و نیازی نیست بیشتر از اون چله کشی کنیم، پس یک طرفه انجام میدیم. چله کشی دو طرفه زمانیه که عرض کارمون اندازه عرض همین دارمونه، اما طول کارمون قراره بیشتر از اون باشه و بعد از یه مدتی که تا این بالاها رسیدیم دیگه نمیتونیم ببافیم، مجبوریم که چله ها رو شل کنیم و این دار رو پایین کشی کنیم و نیاز داشته باشیم در ادامهش ببافیم، یعنی اینکه قدش بیشتر از اون طول دارمون هست. در نتیجه چله کشی دو طرفه نیاز داریم. پس ما میریم که چله کشی یک طرفه رو ابتدا انجام بدیم، بعد جلسه بعد چله کشی دو طرفه صحبتشو میکنیم. خب من میرم که از اون طرف به شما بگم که چجوری چله کشی یک طرفه انجام بدیم. لطفاً تا این فاصله ما رو همیاری کنید برای گسترش فرهنگ اصیل ایرانی قالیبافی که از دختران و زنان عشایر به ما به ارث رسیده و قرار با هم دست به دست هم یاد بگیریم و جهانیش کنیم. لطفاً سابسکرایب و لایک رو فراموش نکنید. این فعالیت هم بزنید و در کامنت ها برام بنویسید که از کدوم شهر هستید، از کدوم استان هستید، از کدوم کشور هستید. خوشحال میشم همه شما رو ببینم، بشنوم و یک جمع خوبی اینجا ما تشکیل بدیم و انرژی جمع رو در واقع بالا ببریم. میریم که ببینیم چله کشی یه طرفه چطوری. طبق صحبتی که کردیم ما الان میخوایم یه چله کشی انجام بدیم یه طرفه بر اساس رج‌شمار 40. خب از وسط زیر دار و سر دارمون دو طرف 3.5 سانت جدا میکنیم که بشه همون 7 سانت. قرار شد که وسط سر دار و زیر دار همیشه مبدأ کار از دو طرف باشه. علامت گذاری میکنیم و چله کشی رو از درست نقطه شروع 3.5 سانت میخوایم شروع کنیم. یه نخ زهبار از این نخهای، از همین نخ چله کشی هم میتونین دولاش کنین و محکم به دو طرف راست روهاتون ببندید. خب ما شروع میکنیم قسمت زیر دار رو با نخ چله کشیمون محکم میبندیم. شروعش اهمیت داره، روش کارش رو بدونید، بقیه یه کاری هستش که تکرار انجام میشه. گلوله نختون رو از زیر نخ زهوار میبرید اون طرف، میبرید بالا روی این 3.5 سانت که علامت گذاشتید میبرید، از پشت دار در میارید. اینجا میاید گلوله نخ رو میارید روی نخ زهوار و بعد میبرید از پشت زیر دار درش میارید.
اینجا الان یه گره چله کشی شده، یه تار زیر داریم یه تار رو. دقت کنید که از همون ابتدا کشش نخ رو ثابت نگه دارید، مناسب باشه و یه دستتون همیشه در کنترل کشش باشه و با کمک دست دیگه نخ رو هدایت کنید. الان دوباره زیر نخ زهوار، بالای سر دار کنار تار قبلی و از درون دار میاریم روی نخ زهوار و میره دوباره پشت دار، از زیر دار در میاد. خب وقتی که قرار شد که ما در 7 سانت 40 تا گره بزنیم، پس در 3.5 سانت 20 تا گره باید ایجاد کنیم. 20 تا گره چله کشی کنیم در واقع. یه مقدار که انجام بدید دستتون کاملا میاد که جریان چیه، کشش ها چقدر باید باشه و توی بافت بازم متوجه میشید بیشتر. هیچ نگرانی نداره که فکر کنید خیلی کار سختیه، ولی کار دقیقی هست انصافا. زیر زهوار، بالای دار، روی نخ زهوار و پشت دار. و این همینطور تکرار میشه. فقط باید دقت کنید که این تارهایی که هدایت میکنید روی هم قرار نگیرن که بعداً موجب دردسر میشن. کنار هم باشن و بعد فاصله هاشون هم سعی کنید تنظیم کنید با ناخن یا هر وسیله مثل سکه میشه این کار انجام داد. یه نکته ای رو الان بگم که یه وقت اگر وسط چله کشیتون کاری پیش اومد، تلفنی زنگ خورد، شما نگران نباشید. از طرفی باید حواستون باشه که کشش چله هاتون کاملا حفظ بشه. میاید این سر آزادی که این قسمت دارید رو از لای چند تا چله رد میکنید، میارید پایین میکشید و این سر جای خودش محکم میمونه تا برگردید دوباره درش بیارید و ادامه بدید کارتون. اما دقت کنید که هیچ وقت نذارید کار چله کشیتون طوری بشه که مثلا 2 روز 3 روز انجام بدید. کار رو شروع کردید همون روز تمومش کنید. دستی که اون روز داره چله کشی میکنه با دست فردا احتمالاً اون حالت کششش متفاوت خواهد بود و کشش یکسانی نخواهد داشت. خب یه چله دیگه رو بزنیم و میشه 20 تا گره.
آخری رو از بالای سر دار میذاریم روی خط وسط که 3.5 شده. پایینی رو هم میاریم در کنارمون روی خط وسط پایینی میذاریم. الان کار چله کشیمون تموم شده و ما میخوایم که نخمون رو، انتهای نخ رو شما باید ببرید حدود 0.5 متر و این قسمت محکمش کنید. من چون این نخ رو لازم دارم نمیبرم، شما ببرید که مشکلی هم نداره. خب کار چله کشی تموم شده. برای اینکه برای خودمون ثابت بشه که کاری که انجام دادیم درسته یا نه، ابتدا نظمی که روی سر دار و زیر دار باید برقرار بشه، چله ها تراکمشون یک نواخت بشه و روی هم نباشن رو ایجاد کنید. آخری ها رو، اولی ها رو و وسطی ها رو کاملا تراکم رو شما تو خونه فرصت دارید کاملا یک نواختش بکنید تا بعداً بافتی که انجام میدین نقشه قشنگی از آب در بیاد. من با سیخ پودکشی تمام تارهایی که روی نخ زهوارمون هست برمیداریم و به این شکل عمودش که میکنیم، اون قسمت سایه‌ای که ایجاد میشه یک درمیون نشون میده که شما کارتون درست انجام شده. یه ضرب در مانند باید ایجاد بشه. حالا در آخر کار ما توسط دستمون و توسط دفعه یا دفتینه تلاش میکنیم که این نخ زهوار رو بیاریم پایین. آنچنان محکم بستم که شورش کنم که خب الان این کارمون آماده است. دوباره قبل از این که ما کار بعدی رو شروع کنیم، در واقع باید با انگشت هامون با ناخن هامون تمام این فاصله ها رو منظم کنیم. الان دیگه آماده استش برای زنجیر بافی و گیریم بافی. اینم از چله کشی یک طرفه. جلسه بعد ما چله کشی دو طرفه رو انجام میدیم و شما به خوبی تفاوتش رو متوجه میشید. شاد و موفق باشید.